بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صلوات بر سید و سالار شهیدان و درود بر شما بینندگان عزیز. من عمار حسینی با خبر شبانگاهی از استودیوی خبر شبکه جهانی امام حسین علیه السلام در شهر مقدس کربلا در خدمت شما بینندگان عزیز هستم. با هم بپردازیم به سرخط خبرهای امشب. ظهور بازار سیاه بنزین سوپر در تهران، جهش قیمتها به لیتری 10,000 تومان. نیاز مسلمانان بریتانیا به امنیت و همبستگی در پی بحران غزه. اعتراض گسترده در عربستان نسبت به اتخاذ یک تصمیم خلاف ارزش‌های اسلامی. و اخراج عمر بن لادن از فرانسه به خاطر حمایت از تروریسم. وقت شما بخیر. با از سرگیری عرضه بنزین سوپر در تهران از ابتدای مهر ماه، گزارش هایی از ظهور بازار سیاه در این حوزه و فروش غیرقانونی بنزین به قیمت های نجومی منتشر شده است. این وضعیت موجب افزایش قیمت بنزین سوپر تا 10,000 تومان در لیتر شده و نگرانی های جدی درباره بی‌نظمی و تخلفات در توزیع سوخت ایجاد کرده است. به گزارش همکارم در این زمینه توجه فرمایید. با آغاز دوباره عرضه بنزین سوپر در تهران از ابتدای مهر ماه، گزارش هایی از حواشی نگران کننده و ظهور یک بازار سیاه در این حوزه به گوش می رسد. برخی جایگاه های شمالی پایتخت با دریافت مبالغی از متقاضیان به صورت اختصاصی و خارج از نوبت به آنها بنزین سوپر ارائه می دهند. در این میان به شهروندانی که در صف انتظار برای دریافت بنزین سوپر هستند، با اعلام تمام شدن عرضه هیچگونه سوختی ارائه نمی شود. این وضعیت نشان دهنده ظهور یک مافیا در زمینه توزیع بنزین سوپر است که در پی منافع خود به حقوق دیگر شهروندان تعرض می کند. بر اساس گزارش های مردمی، حق و زحمه های دریافتی بابت عرضه بنزین سوپر هزینه نهایی خرید این فراورده نفتی را به حدود 10,000 تومان در لیتر می رسند. این موزل نه تنها فشار مضاعفی بر مردم تحمیل می کند، بلکه بر مشکلات اقتصادی جامعه نیز می افزاید. در شرایطی که بسیاری از مردم ایران با چالش های معیشتی دست و پنجه نرم می کنند، این وضعیت به وضوح نشان دهنده بی‌نظمی و عدم نظارت کافی در حوزه توزیع سوخت است. کارشناسان معتقدند که نهادهای نظارتی باید به سرعت وارد عمل شده و جلوی این تخلفات را بگیرند تا حقوق شهروندان پایمال نشود و بازار سوخت به حالت عادی بازگردد و علاوه بر آن، حوادث امنیتی همچون چند سال قبل در پی برخی از اعتراض‌های مردمی رخ ندهد. از دکتر علیرضا الفت، کارشناس حوزه اقتصاد و فناوری از تهران، پیرامون این گزارش دعوت به عمل آوردیم. آقای دکتر سلام، آیا فروش بنزین سوپر به صورت غیرقانونی به نرخ لیتری 10,000 تومان حکایت از افزایش قیمت بنزین دارد و در صورت افزایش مجدد قیمت بنزین آیا همچون سال 98 تبعات امنیتی در بر خواهد داشت و یا این بار مسئله متفاوت است؟ سلام عرض میکنم خدمت شما بینندگان محترمتون. این اخباری که پخش شده در مورد عبارت بنزین بیشتر به صورت، حالا چیزی که من پیگیری کردم، به صورت سوء استفاده برخی از جایگاهداران و اپراتورهای جایگاه بوده، ولی این هم بدون قاعدتا اشاره نمیشه. مطمئنن بعد از اون مطلب که روزنامه جوان منتشر کرد، گفت چرا باید کسانی که همین بوده دو هفته پیش منتشر کرد، چرا باید کسانی که آینه بغل اتومبیلشون 50 میلیونه کمتر از 1 میلیون تومان در سال پول سوخت پرداخت بکنن؟ خب اول که خب اشتباه حساب کرده روزنامه جوان، ولی
اتومبیل های جدید وارداتی خب فی الواقع نمی توانند از سوخت با اوکتان 87 که سوخت قرمز هستش به نوعی استفاده کنند و باید اوکتان 95 استفاده کنند. چرا؟ اینکه موتورشون دچار پیشسوزی میشه و موتور اتومبیل صدمه میخوره. خب اینجا یک کنتراست ایجاد میکنه که دولت داره هوشمندانه به سمت اون میره، یعنی کسانی که بنزین سوپر رو داره مصرف کنن افرادی هستن که برخوردار حساب میشن و قاعدتا این افراد در حیطه هستن که دو جزء اعتراض کنندگان قیمت سوخت نیستن و ضمن اینکه این جو قیمتی رو هم در بازار عمومی قیمت ها ایجاد نمی کنه، چون اکثر اتومبیل هایی که برای باربری برای تاکسی و مصارف عمومی استفاده میشن یا خودروهای داخلی اینا دارن با اوکتان 87 کار میکنن. حالا بماند این که خب سوخت ناقص انجام میشه، آلودگی تهران ناشی از همین اوکتان پایین هستش بقدر بسیار زیادش و اینها، ولی زمین سازی برای افزایش قیمت سوخت به صورت پله‌ای کاملا در اینجا به چشم میخوره. ولی اینی که با این وضعیت و این حرکت آرامی که داره انجام میشه منجر بشه به اون نارامی ها و افزایش قیمت های تورمی و تورم افزایش گسسته وجود نخواهدش به نظر نمیرسه دوچار این موضوع بشیم، ولی به هر حال الان این واقعی هستش که داره دولت توی آب به جوش میآوردش و داره کم کم گرمش میکنه و این واقعا هم هیچ حرکتی از خودش بروز نخواهد داد. بله ممنونم، با تشکر از دکتر علیرضا الفت کارشناس حوزه اقتصاد و فناوری از تهران که پیرامون این گزارش دعوت ما را پذیرفتند. بینندگان گرامی، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. رئیس اتحادیه صادرکنندگان خشکبار هشدار داد که صنعت خشکبار کشور به دلیل قوانین نادرست و بی‌توجهی در حال نابودی است. وی در نامه‌ای به رئیس جمهور اعلام کرد که این وضعیت ممکن است منجر به بیکاری گسترده در میان کشاورزان و کارگران شود. برنامه جهانی غذا WFP برای کمک به کودکان مبتلا به سوء تغذیه در مالاوی تلاش می‌کند. مالاوی در 3 سال اخیر به دلیل بلایای طبیعی و خشکسالی دچار ناامنی غذایی شده است. خشکسالی 44% محصولات را از بین برده و 5.7 میلیون نفر که بیش از 1/4 جمعیت کشور هستند را بدون غذا گذاشته است. برنامه جهانی غذا برای این کودکان تغذیه تکمیلی فراهم می کند. همچنین وابستگی کشور به کشاورزی دیم یکی از دلایل اصلی کمبود مواد غذایی است. در 2 عملیات نظامی در مرکز سومالی 59 عضو گروه سنی های تندروی الشباب کشته شدند. عملیات نخست در استان گالگادود منجر به کشته شدن 32 نفر شد و عملیات دوم که حمله هوایی در روستای یاگلی در استان شابل میانه بود 27 عضو دیگر این گروه را هدف قرار داد. نیروهای امنیتی سومالی در ماه‌های اخیر موفق به بازپسگیری چندین منطقه از کنترل الشباب شدند. این گروه تروریستی مرتبط با القاعده سال هاست که در سومالی فعال است. منابع محلی در استانهای دایکندی و میدانورده که از استانهای مرکزی افغانستان میگویند که در پی سرازیر شدن سیل در چندی شهرستان این استانها صدها هکتار زمین زراعتی و جاده های عمومی تخریب شدند. بر اساس گزارش ها در منطقه شهرستان دایکندی بیش از 100 هکتار زمین زراعتی و 2000 نهال مسمر و 40 کیلومتر کاریز تخریب شده است. در همین حال منابع در شهرستان دایمیرداد میدان وردک نیز گفتند که سیلاب های شب گذشته راه های ارتباطی 10 روستا را مسدود کرده است. اینستاگرام 14 سال پیش توسط کوین سیستروم و مایک کرایر برای iOS راه اندازی شد و به سرعت میلیون ها کاربر جذب کرد. در سال 2012 میلادی اینستاگرام با قیمت 1 میلیارد دلار توسط شرکت متا خریداری شد. طبق آمار 24 میلیون ایرانی از این اپلیکیشن استفاده می کنند که معادل 29% از جمعیت کشور است.
این آمار نشان دهنده افزایش استفاده از اینستاگرام در ایران حتی با وجود فیلترینگ است. ایران رتبه هفتم را در بین کاربران جهانی اینستاگرام دارد. کاهش بی سابقه سطح آب رودخانه های جهان به دلیل تغییرات اقلیمی تا سال 2030 نگرانی های زیادی را به وجود آورده است. گزارش سازمان جهانی هواشناسی نشان می‌دهد که بیش از نیمی از حوزه‌های آبریز جهان با کمبود آب روبرو شدند. تغییرات اقلیمی نه تنها به خشکسالی بلکه به سیلاب‌های شدید منجر شده است. همچنین انتقال از لانینیا به النینو شرایط افراطی آب و هوایی را تشدید کرده است. یخچال‌های طبیعی نیز طی سال گذشته بیش از 600 گیگاتون آب از دست دادند. تماشای پرندگان به سلامت روان کمک می‌کند. پژوهش‌ها نشان دادند که ساکنان محله‌های پردرخت و با تنوع پرندگان کمتر به مشکلاتی مانند افسردگی و اضطراب دچار می‌شوند. این مطالعه از سوی محققان دانشگاه ایالت کارولینای شمالی در مجله روانشناسی زیست محیطی منتشر شده است. همچنین افرادی که زمان کمتری را در طبیعت سپری می کنند بیشتر در معرض افسردگی و اضطراب قرار دارند. این یافته ها اهمیت وجود طبیعت در زندگی روزمره را نمایان می کند. مطالعه جدید نشان می‌دهد بشر به سقف نهایی امید به زندگی نزدیک شده است. بر اساس این تحقیق، 100 سالگی به عنوان حد اکثر عمر انسان شناخته می‌شود. با وجود پیشرفت‌های فناوری که می‌تواند طول عمر را افزایش دهد، روند طبیعی پیری مانع اصلی است. محققان بررسی کردند که سن امید به زندگی در کشورهایی با عمر طولانی‌تر کاهش یافته است. همچنین علارغم پیشرفت‌های پزشکی و ژنتیکی، این تغییرات تأثیر قابل توجهی بر افزایش طول عمر کلی انسان‌ها نداشته است. پیرگوشی شایع‌ترین علت کم‌شنوایی است و از هر 3 نفر در سن 65 تا 74 سالگی یک نفر دچار این مشکل می‌شود. تقریبا نیمی از افراد بالای 75 سال نیز به کم‌شنوایی مبتلا هستند. برای جلوگیری از پیرگوشی، حفاظت از شنوایی بسیار مهم است. سر و صداهای بلند می‌توانند وضعیت شنوایی را بدتر کنند. همچنین درمان به موقع، عفونت‌های گوش و پرهیز از سیگار کشیدن از اقدامات ضروری برای حفظ سلامت شنوایی است. در پی تشدید بحران در غزه، مسلمانان بریتانیا با چالش‌های جدی در زمینه امنیت و احساس تعلق روبرو شدند. افزایش اسلام حراسی و خشونت‌های نژادی نگرانی‌های عمیقی را در این جامعه ایجاد کرده و ضرورت همبستگی و حمایت از حقوق بشر را بیش از پیش نمایان کرده است. مساجد و نهادهای اجتماعی اکنون به مراکز مهمی برای حمایت و آرامش تبدیل شدند. همکارم در گزارش خود این موضوع را واکاوی نموده که با هم می‌بینیم. با تشدید بحران اخیر در غزه، مسلمانان بریتانیا با مشکلات جدی در زمینه امنیت و احساس تعلق به جامعه خود روبرو هستند. این شرایط باعث شده است که بسیاری از آنان نگران امنیت خود و خانواده‌هایشان باشند و احساس کنند که جایگاهشان در جامعه مورد تهدید قرار گرفته است. این جنگ نه تنها بر جامعه مسلمانان تأثیر گذاشته، بلکه نگرانی‌های عمیق‌تری در مورد افزایش اسلام حراسی و خشونت‌های نژادی به وجود آورده است. گزارش‌ها حاکی از آن است که حملات به مساجد و آسیب به روابط بین مذهبی احساس ناامنی را در میان مسلمانان افزایش داده. این وضعیت نیاز به همبستگی و حمایت از حقوق بشر را نیز بیشتر از همیشه نمایان می‌سازد. مسلمانان بریتانیا در تلاشند
تا امید خود را حفظ کنند و در برابر نفرت پراکنی و تبعیض ایستادگی کنند. در این راستا مساجد و نهادهای اجتماعی باید به عنوان مراکز پشتیبانی و آرامش عمل کنند و به چالش‌های کنونی پاسخ دهند. جامعه مسلمانان می‌تواند با برقراری ارتباطات و همبستگی و همزیستی مسالمت‌آمیز با دیگر گروه‌ها روایت‌های درست و انسانی را ترویج کند و به این ترتیب از بحران‌های بیشتر جلوگیری نماید. ضرورت برقراری صلح و عدالت به عنوان یک مسئله انسانی در شرایط کنونی بیش از هر زمان دیگری احساس می شود. مسلمانان بریتانیا باید برای حفظ امنیت و ایجاد فضایی امن و متعهد به حقوق بشر تلاش کنند تا از نفرت و تبعیض فاصله بگیرند. در پی تصمیم وزارت آموزش عربستان مبنی بر اضافه کردن موسیقی به برنامه‌های درسی از مقطع پیشدبستانی، موجی از اعتراضات در میان مردم این کشور به راه افتاده است. بسیاری از شهروندان سعودی این اقدام را خلاف ارزش‌های دینی و اخلاقی جامعه دیندار عربستان می‌دانند و معتقدند که این تصمیم با تعالیم اسلامی در تضاد است. این تصمیم که بخشی از سیاست‌های جدید محمد بن سلمان ولیعهد عربستان در راستای افزایش آزادی‌های فرهنگی است، با مخالفت گسترده‌ای در شبکه‌های اجتماعی مواجه شده است. در همین راستا هشتک ما آموزش موسیقی در مدارس را رد می‌کنیم در توییتر ترند شد و بیش از 25 هزار پیام اعتراضی در این خصوص منتشر شد. منتقدان این تصمیم میگویند که آموزش موسیقی با اعتقادات مذهبی جامعه در تضاد است و این اقدام میتواند تأثیرات منفی بر هویت فرهنگی و دینی نسل‌های آینده داشته باشد. برخی از افراد نیز خواستار بازنگری در این تصمیم شده اند تا از تأثیرات نامطلوب آن بر جامعه جلوگیری شود. وزیر کشور فرانسه اعلام کرد که عمر بن لادن، پسر اسامه بن لادن، از این کشور اخراج و از بازگشت به فرانسه منع شده است. برونو روتایو در اظهاراتی بیان کرد که عمر بن لادن 43 ساله سالها در شهر دومفرون آمپویره با همسر بریتانیاییش زندگی می کرد. وزیر کشور فرانسه به اظهارات اخیر عمر بن لادن در شبکه‌های اجتماعی اشاره کرد که در آنها به صراحت از تروریسم حمایت کرده بود. او گفت استانداری اورن به دلیل این اظهارات دستوری برای ترک خاک فرانسه صادر کرد که توسط دادگاه نیز تایید شد. وزیر کشور فرانسه همچنین تاکید کرد که وی دستوری را امضا کرده است که از بازگشت عمر بن لادن به فرانسه تحت هر شرایطی جلوگیری می‌کند. دولت فرانسه مدعی است که این اقدام بخشی از تلاش‌های این کشور برای مقابله با تهدیدات تروریستی و حفظ امنیت ملی است. معترضان ضد دولتی ادی راما نخست وزیر آلبانی را به فساد، پارتی بازی و تلاش برای سرکوب و خفه کردن اپوزیسیون متهم کردند. معترضان خواستار کنارگیری راما و روی کار آمدن دولت موقت تا انتخابات پارلمانی سال آینده هستند. شاین ذکر است ادی راما از 2013 نخست وزیر آلبانی است و سه بار به صورت متوالی در انتخابات پارلمانی پیروز شده است. به گزارش خبرگزاری اخبار شیعه، به نقل از خبرگزاری آناتولی، آنها همچنین علیه دستگیری و حصر خانگی سالی بریشا رهبر اپوزیسیون به اتهام فساد در دوران تصدی سمت نخست وزیری آلبانی اعتراض دارند. سالی بریشا تمامی این اتهامات را رد کرده است. معترضان سپس با پلیس مقابل دفتر وزارت کشور و شهرداری تیرانا درگیر شدند که این درگیری ها منجر به زخمی شدن 10 افسر پلیس شد. بیش از 100 زندانی سیاسی در میانمار از زمان کودتای نظامی در سال 2021 در زندان ها جان باختند. این آمار به گزارش انجمن کمک به زندانیان سیاسی اشاره دارد و نشان می‌دهد که بیش از نیمی از این افراد به دلیل عدم دسترسی به درمان پزشکی جان خود را از دست دادند.
نظامیان میانمار پس از کودتا هزاران فعال سیاسی، رهبران اتحادیه‌ها و خبرنگاران را بازداشت کردند. شرایط زندان‌ها به شدت بحرانی و غیر استاندارد است، جایی که زندانیان با خشونت، آزار جنسی و کمبود غذا و درمان مواجهند. از جمله قربانیان، زاو مینت ماونگ بود که علی‌رغم بیماری سرطان خون به زندان محکوم شده و به دلیل عدم دریافت درمان مناسب در زندان جان خود را از دست داد. به گفته فعالان حقوق بشر، اگر این افراد در خارج از زندان بودند، ممکن بود زنده بمانند. وضعیت حقوق بشر در میانمار به شدت تحت انتقاد قرار گرفته و سازمان‌های بین المللی نیز بر لزوم توجه به این وضعیت بحرانی تأکید دارند. و خبر پایانی امشب، برنامه جهانی غذا بار دیگر از کاهش بودجه برای رسیدگی به نیازمندان در افغانستان ابراز نگرانی کرده و گفته است که به دلیل کاهش بودجه از میان 12 میلیون نفر در افغانستان تنها می تواند به 1 میلیون نفر رسیدگی کند. این نهاد سازمان ملل متحد روز سه‌شنبه 17 مهر با انتشار گزارشی گفته که در حال حاضر 1,400,000 مادر و کودک از بیماری سوء تغذیه رنج برده و به کمک مداوم به ویژه دریافت غذای ویژه مغذی نیاز دارد. سازمان ملل متحد برای رسیدگی به نیازمندان در سراسر افغانستان 617 میلیون دلار تقاضا کرده و از کشورهای کمک کننده خواسته است که تا پیش از فصل زمستان این مبلغ را در اختیار آنان قرار دهد. برنامه جهانی غذا خاطر نشان کرده است که تغییرات اقلیمی و بحران آب و هوایی در بسیاری از مناطق افغانستان معیشت برخی از آسیب پذیرترین مردم را از بین برده است. این سازمان میگوید که باران‌های شدید و سیلاب‌های پس از آن در برخی از روستاهای افغانستان به وضعیت معیشتی مردم آسیب جدی رسانده است. طبق گزارش این سازمان، در حال حاضر 4 میلیون کودک شیرخوار و مادران باردار در افغانستان دچار سوء تغذیه هستند. نگاهی دوباره به سرخط خبرها. ظهور بازار سیاه بنزین سوپر در تهران، جهش قیمت‌ها به لیتری 10,000 تومان. نیاز مسلمانان بریتانیا به امنیت و همبستگی در پی بحران غزه. اعتراض گسترده در عربستان نسبت به اتخاذ یک تصمیم خلاف ارزش‌های اسلامی. اخراج عمر بن لادن از فرانسه به خاطر حمایت از تروریسم. اعتراضات ضد دولتی در کشور آلبانی به خشونت کشیده شد. مرگ بیش از 100 زندانی سیاسی در میانمار از زمان کودتا. و سازمان ملل از 12 میلیون گرسنه در افغانستان تنها به 1 میلیون نفر کمک خواهد رسید. بینندگان عزیز، از اینکه تا پایان این بخش خبری با ما همراه بودید سپاسگزاریم. اللهم اجل ولیک الفرج، یا علی خدایا رو نگهدارتون.